افراد مثلا فقط میگن که یه نفر مرده بود زنده شد، این معجزه است. یه نفر کور بود چشمدار شد، این معجزه است. معجزه اینی هستش که شما دارید تو سطح جهانی میبینید تابلو داره نوشته 600 کیلومتر تا کربلا. بیشترین غذایی که تا الان سرو شده تو دنیا، طولانی ترین سفره دنیا، طولانی ترین مسیر، چی کلی نگاه میکنیم نزدیک 2000 تا رکورد جهانی رو یوی میشکنه. آیت عظمایی است که خدای متعال داره نشان میده. در روزگاری که دشمنان اسلام و دشمنان امت اسلامی با انواع و اقسام تئوری‌های مختلف ریختن که اسلام رو نابود کنن، شیعه و سنی رو به جان هم بیاندازن، اختلاف بینشون بندازن، سایر ادیان رو به جون مسلمان رو بندازن، مسلمان رو با سایر ادیان جنگ بندازن. بعد می‌بینن که اربعین اومده همه رو حول محور امام خودش آشتی داده، هم قبول کردن. جمهوری آذربایجان، آمریکا، نیوزلند، پاکستان، افغانستان، ایران، عراق. این اربعین رسیده به این جایی که من و شما مأموریم به واسطه ابا عبدالله این ساختار شیطون رو بکشیم پایین. وقتش رسیده، وقتشه دیگه. هدف هر مسلمان امروز باید ایجاد تمدن اسلامی نوین باشد. ما امروز این رو می‌خواهیم. تمام اهدافی که برای ظهور امام زمان شما لازم دارید، همه شرایطی که خود امام زمان گذاشته، دو شرط اصلی وفاداری و همدلی، تو اونجا شما اوجش رو دارید. این مراسم را هرچه میتوانید و هرچه میتوانیم باید پربارتر و معنوی‌تر کنیم. تو این شرایط سخت کرونا چه کارهایی میشه انجام داد؟ فضای اینترنت رو پر کنیم، وظیفه برای خودمون بدونیم، در فضای اینترنت اربعین رو برقرار کنیم. الان هر کدام شما یه رسانه‌ای میگیری میذاری تو شبکه‌های اجتماعی، میذاری تو فیسبوک، میذاری تو اینستاگرام، میذاری تو فلان سایت، مگه میشه دیده نشه؟ آروم آروم سوال میشه، میگن آقا کیه؟ فلان جریان اربعینی رو فالو کن، لایک کن، یا یه پیامم تو بذار، روی صفحت یه نکته بذار. اینو براش هشتگ میخواید درست کنید، شعار درست کنید، نوحه درست کنید، اختصاص بدیم مدتی رو به اربعین، قوقایی به پا کنیم. حالا هر کی از سالهای قبل کلیپ و خاطره داره بگذاره. اینه که وقتی آقای من شما ظهور میکنه 5 تا جمله کلیدی داریش. یا اهل العالم، آی کل مردم دنیا، ان جدی الحسین قتلوه اتشانا. بعد مردم دنیا نمیگن ببخشید آقا این حسینی که میفرمایید جد شماست کیه؟ همه مردم دنیا میشناسنش. چرا همه مردم دنیا میشناسنش؟ چون خبرش پیچیده تو کل دنیا. چجوری خبرش پیچیده تو کل دنیا؟ بزرگترین راهپیمای دنیا